اثر کند. رسول اکرم در انکم سترون ربکم کما ترون القمر لیلة البدر، شما پروردگار خودتان در بهشت میبینید مثل که در این دنیا ماه شب 14 در فضا پر باشد، چگونه از همه گوشه و کنار میبینند. خداوند مهربان ما و شما میبینیم. یا الله، وقتی که بهشتی ها بهشت میدارن با حورهای زیبا و همسرهاشان مشغول صحبت و راحتند، یا الله، حضرت جبرئیل امین از اونها می بیاد میپرسد که شما دنیا یک آرزوی داشتید، مگر این آرزوی خود فراموش کردید؟ از خدا چی آرزو دارید؟ چی میخواستید امروز فراموشش کردید؟ حضرت مولا امین به نظم داره که بودیم چون گدا در دار دنیا. اینا میگفتن خدایا دیگه ما چی آرزو داریم؟ ما هممون محتاج بودیم، عرابه کش بودیم، در خونکا در ترازو کش بودیم، امروز ما پادشاهی داریم، دیگه چی آرزو داریم ما؟ که بودیم چون گدا در دار دنیا، عطا کردی پا سلطانی عقبا. به ما پادشاهی دادی، به ما اینقدر قصرها و بوستانسراهای زیبا دادی، این خانمهای چون ما خوشرو دادی. بنابرای خانمهای این دنیا بودگی تانم اگر 5 وقت نمازشان خوانند، رمضان مبارک روزشان گیرند، با عفت و با حیا باشند، شوهراشان احترام کنند و دوست دارند، فرزنداشان تربیه خوب کنند، والله این خانم ها، این خواهرای عزیز ما در بهشت از حورها هم زیباتر می شوند. این وعده خداست. به حضرت ابو میگه که بودیم چون گدا در دار دنیا، عطا کردی سلطانی عقبا. بروی تخت جنت پادشاهیم، زیاد از این دیگر از تو چی خواهیم؟ خدا از این زایدتر با چی خواهیم؟ پادشاه های این دنیا میخوان زایدتر با داشته باشند، حرکت میکنن نفوسشان در جای دیگر زایدتر کنند، اما بهشتی ها آنقدر پادشاهیشان کمترین اهل بهشت 2000 ساله را زمین در پادشاهی دارد. در اونجا بین بهشتی ها دیگر عداوت و دشمنی و حسد نیست، رشک نیست. که بودیم چون گدا در دار دنیا، عطا کردی سلطانی عقبا. بروی تخت جنت پادشاهیم، زیاد از این دیگر از تو چی خواهیم؟ یا الله. سان حضرت جبرئیل میگفته روی از علماها پرسه، باز یک آرزوی دیگریم غیر از این راحت بهش باز داشته. بر میرن هر قوم نزد امام خود، انشاءالله شما پیش امام الدین میره، میپرسه امام داملا ما چی آرزو داشتیم که از ما فراموش شده است؟ خداوند امام الدین ما را توفیق دید و به این آیه ها عمل کند و به اون فردوس رساندش. ما گمان نیک داریم زیرا صورت انشاءالله خوب است. ما چی آرزو داریم که جبرئیل امین از ما پرسیدی است تا دست بیاد من نمی بیاد؟ صدنی علماء ها می گفتن آخر دنیا دا ما از همه آرزوی که شبها گریه کرده از خدا طلب می کردیم این دیدن جمال پروردگار بود که پیغمبر وعده کرده بود شما را که انکم سترون ربکم کما ترون القمر لیلة البدر. حالی که جمال خدا را مشاهده کردیم. روز جمعه مشدست مانند این جمعه بارین خداوند فیراد بکنه بنده عاشقی بیایه درون جای لازمی جمال من ببینه. وقتی که این خبر از پیشواهاشان میشنیدیم بعد پروردگار دو فیراد میکنه، مناجات میکنه که خدایا ما را به دیدارت مشرف کن، ما به این جنتت کار نداریم، ما دیدار و جمال تو رو میخواهیم. به حضرت ذوالنون مصری اوی میگن ما طابت الجنت الا برؤیتی، جنت همه لذت و زیباگیش دیدن جمال خداست.
به حضرت چی بگه؟ با فریاد بکرن بیاید شان جمالی جان فزاید بیاید شان جمالی جان فزاید همه آیند یک بار به فریاد که حاجت نیست ما را عیش بستان که حاجت نیست ما را عیش بستان بکن یا رب جمال خود نمایان اللهم ارزقنا که حاجت نیست ما را عیش بستان بکن یا رب جمال خود نمایان. وقتی که جمال پروردگار با تماشاش میکردین همه بعد هوشاشا واله و شیدا میشدین دیگه همه چیز فراموش بکنن. یا الله حدیث امام ابن ماجه است از جابر روایت میکند پروردگار همین ما و شما را به دیدن جمالش در آخرت نصیب کند و در این دنیا توفیق بندگی و عبادتش برای هممان خداوند نصیب گرداند. پروردگار